به به، عجب ساندویجی شد. ببین دست من نمیلرزه ها، یعنی من اگه ساندویجی باشم پر میکنم یارو بخوره سکته قلبی به جون خودم. آقا خیلی مخلصیم، اومدیم با یه غذای خوشمزه. میخوام ساندویج دل مرغ بهتون آموزش بدم. ساندویج جیگر مرغ رو فکر میکنم 3 سال 4 سال پیش آموزش دادم، ولی دل مرغم به همون اندازه خوشمزه است و لای ساندویج میره یه سس کچاپ و معرکه میشه. مطمئنم میپسندید. اما قبل هر چیزی در مورد دل مرغ بهتون بگم. دل مرغ میتونی از زمین نزدیک بگیر. دل مرغ رو باید وسط بشکافید، با دست فشار بدید. البته این دلش ناقص عقب افتاده بوده فکر کنم مرغه. آها این داره، نگاه کنید تو این دریچه ها خون جمع میشه، باید وازش بکنید، با دست اینجوری پوش کنید رو به جلو، این خونا خارج بشه و بعد آماده طبخ میشه. یعنی بعد آورتش رو تو بطن چپ فشار بدید که خارج بشه. میخندی؟ جدی دارم میگم. خب این از این. خب بریم سراغ مواد اولیه. سبزی جعفری داریم به اندازه 10-15 گرم سبزی جعفری داریم، یه کف دست باشه کفایت میکنه. این از این. وزن اینم 1 کیلو بوده، پاک کردم تقریبا. چقدر شده؟ نیم کیلو بوده. نیم کیلو بوده، پاکش کردم تقریبا. نه بابا 250 چه خبره مگه؟ نیم کیلو بوده. اینم نهایتش رفته باشه ازش 150 گرم. انگار مثلا دل چیزه، دل اختاپوس چیه؟ اختاپوس هم نه، دل نهنگ. خب این از این. بیایم اینور. قارچ بلاند شده دارم. شما میتونید از قارچ معمولی هم استفاده کنید، ولی بلاند شده یه مقداری نرمتر میشه توش و داخلش خیلی خوشمزه میشه. حالا قارچ تازه هم دوست داشتید استفاده کنید. ادویه ها پاپریکا پادر داریم، رب گوجه فرنگی داریم، یه دونه فلفل دلمه زرد دارم، هر رنگی شما خواستید استفاده بکنید، 3 حب سیر، یه دونه فلفل تند. این فلفل تنده خیلی مهمه، حتما یه فلفل تند داخلش داشته باشید. اما پیاز زیاد میبره. من تقریبا 2 تا پیاز با یه نصفه استفاده کردم، یه نصفه قبلش هم 2 تا هم پیاز بهش اضافه میکنم. بیایم سراغ ادویه هاش. تخم گیشنیز دارم، اورگانو دارم، فلفل سیاه دارم و زردچوبه ربم که بهتون گفتم. خب میریم برای آماده شدن. ببخشید من یه مقداری یه خبر بد بهم رسید و خبر بد میرسه ما میخندیم دیگه، عادت کرد ایرانی باشی خبر بد نشنوی. خب به خاطر همین یه مقداری پراکنده شد، ولی میریم که من یه غذا خوشمزه براتون درست کنم. اولین کاری که میکنیم پیازا رو به این شکل، اینم چاقو رنجر خودمونه، لینکش هم پایین براتون میذارم میتونید تهیه بکنید. پیازا رو به این شکل شروع میکنید خرد کردن به صورت نگینی. این از پیازامون. پیازا رو به صورت نگینی خردش میکنیم. اینا رو میذارم کنار دیگه، وقت فیلمو با خرد کردن نمیگیرم. اما میایم سراغ فلفل دلمه هامون. از هر بندی که داره، این بنده فلفل دلمه است، میبینید این بنده رو، از هر بندی که داره انتخاب میکنیم و اینا رو هم به این شکل نازک خردشون میکنیم به صورت نواری به اندازه بندای فلفل دلمه. اگه بندش هم درشته تقریبا 3 بند انگشت باشه و به این شکل نوارای خیلی باریک و لطیف خوردش میکنیم. اینا هم میذارم کنار. میایم سراغ دلمون. دلا رو پاک میکنیم، سردلا روش رو میگیریم. من یه دونه این سردلا رو هم نگه داشتم بهتون نشون بدم. اینا رو داستانا رو همه در بیارید. بعد اینها به این شکل اینا در میاد و دور انداخته میشه. حالا میایم سراغ خرد کردن دلامون. این دل مرغ. دل مرغ هم همه جای دنیا یه سایز و یه اندازه است. یه برش، 2 تا و 3 تا برش بهش میزنیم، یعنی هر یه دل تبدیل به 3 تیکه میشه. حالا چرا 3 تیکش میکنی؟ برای اینکه داخلش خوب پخته بشه. حتی اگه 2 تیکه هم بشه خوب پخته نمیشه. این از این. خب دیگه این کارمون تمومه. خورد کردنی ها رو خورد میکنم و میام سراغ قارچمون. قارچمون هم بهتون توضیح بدم. قارچم به شکل درشت، ببینید به این شکل، یعنی ضخامتش بزرگتر از حد معمول باشه. قارچم هم تقریبا 200 گرم قارچ بلاند شده است. اینم از این. در رابطه با سبزی جعفری، سبزی جعفری رو هم ساتوریش میکنیم دیگه. باقی اینا باید بره پای گاز و توضیحاتش رو اونجا بهتون بدم. سیرم به این شکل به شکل ورقه های نازک خوردش میکنم. این شد خورد کردنی ها. باقیشو میریم پای گاز و آمادش میکنیم. پیازا رو ریختم. یه تفت کوچیک که بخوره میخوام دلارم بیارم باهاش تفت بدم.
تو این مرحله روغن زیادی هم نزنید بهش که زیاد چرب بشه. یه مقدار پیازا تفت خورد و بعد فلفل دلمه رو اضافه کردم و بعد قارچ و سیرم در نهایت آخر سر میخوام اضافه بکنم. الان کاری که میکنم 1-2 دقیقه بعد دلارم بهش اضافه میکنم. تا اینجا هیچ ادویه‌ای نزدم، پیازم نرم شد و حالا وقت اینه که سیرم بهش اضافه کردم. وقت اینه که اون فلفل سبزرم میبینید فلفل سبزرم ریز ریزش کردم، فلفل تنده رو اونم ریختم توش. حالا کاری که میکنم اینه مرغا رو با پیازا تفت میدم و این مرغ رو وقتی که اینجوری ستیکش میکنید، این دل مرغ وقتی که ستیکش میکنید مثل آب خوردن 1-2-3 میپزه. من بارها پختم و تجربهشو دارم. حالا یه مقداری کمی بهش روغن اضافه میکنم و میریم سراغ ادویه ها و ادویه ها رو هم بهتون میگم. البته ادویه ها سلیقه‌ایه، اما این ادویه هایی که امتحان شده است و خیلی هم خوشمزه در میادش. نوک قاشق چایخوری بندازید تو روغن، پودر گیشنیز، نصف قاشق فلفل سیاه، نصف قاشق اورگانو، پاپریکا پادر نصف قاشق و همینطور زردچوبم نصف قاشق چایخوری. تو این قسمتی که روغن ریختم یه تفت کوچیک بهش میدم و پخشش میکنم تو همه قسمت. اما نمک نمیزنم که این دله خودش رو سفت بکنه، نمکم رو مرحله آخر اضافه میکنم. حالا منتظر میمونم تا اینکه دلام به مرحله 90% پخت برسه. مرحله آخر قارچی که اضافه کردیم دیگه ولومو میبریم بالا، شعله گاز تا آخر زیاد برای اینکه آب نندازه کارمون رو خراب بکنه. حالا چرا من قارچ بلاند شده، یعنی قارچی که تو آب پخته رو من انتخاب کردم؟ چون خودش رو نشون میده و آب نمیشه و گوشتی تره. بعد تو ساندویچ هم خیلی خوشمزه میشه. اینا چیزای حرفه‌ایه که دارم بهتون میگم رعایت بکنید، یه ساندویچ خوشمزه و خوشخوراک بدید. همین الانش خیلی خوشمزه و خوشخوراک شده. یه تستم جاتون خالی کردم. حالا فلفل سیاهی که رش شده آخر کار اضافه میکنیم، حرارت همینجوری بالاه. خب این از این. نمک هم اضافه میکنیم، نمک به اندازه لازم، حالا هر مقداری که خودتون دارید. نمک هم اضافه میکنیم و توی این مرحله ربم بهش اضافه میکنم. زمانی که رب باز شد و تفت خورد دیگه باید شعله کم کم بشه تا کارمون جا بیفته. ربم باید زیاد بزنیم، عیناً سوسیس بندری میمونه، ولی رب این باز از بندری هم بیشتره، باید پر رب بشه. اما شما باید تلاشتون رو بکنید که رب رو کاملا بازش بکنید. حالا به این مرحله رسیدیم رب باز بشه، یعنی ربمون هم سرخ بشه و هم تو تمام قسمت ها پخش بشه. به این مرحله که رسید دیگه حرارت رو کم میکنیم تا جا بیفته. حالا بعضی آب اضافه میکنن، اما به هیچ عنوان این کارو نکنید. اگه آب اضافه بکنید دلامون حالت لاستیکی پیدا میکنه. این الان ساندویچمون آماده است. یعنی این 10 تا سورم به سوسیس بندری میزنه اگه درست آمادهش بکنید. حالا جعفریارم که خرد کردم بهش اضافه میکنم و میذارمش با حرارت پایین آماده بشه. این جزو اون ساندویچاییه که خوشتون میاد و خوشمزه است، ولی خیلی از خوردن دل مرغ اجتناب میکنن. اما اگه این بار شما یه بار درست بکنید مطمئنم که دیگه مشتری همیشگیش میشید و لذت میبرید. دل مرغ تو ساندویچی ها یکی از پرفروشترینا بود و بهترینا بودش که همه دونونش هم میزدن. خب اینه از این. دیگه فقط موقع سرو کردن میارم و بهتون نشون میدم و خداحافظی میکنم. به به عجب ساندویچی شد. ببین دست من نمیلرزه ها، یعنی من اگه ساندویچی باشم پر میکنم یارو بخوره سکته قلبی به جون خودم و بعد یه چیزی باشه. این هم ساندویچش آماده شد. فقط در مورد ساندویچ چیز بهتون بگم، اینو ور ندارید داغ داغ درجا بکنید لای نون، یه مقداری بهش فرصت میدید، حرارتش میفته، رنگ روش کمی کدر میشه، یعنی من آماده ام که برم داخل ساندویچ.
من رستوران داشتم، به جون خودم میتونید سوال بکنید بپرسید، البته خیلی از رفیقام هم دارن این فیلمو میبینن. من بشقاب نداشتم، من تو دیس غذا میکشیدم. همه میگفتن جواد ترک، غذاهاش هم ترکیه. توی دیس غذا میکشیدم، انقدر دستم هم نمیلرزید. رد میشدم میدیدم مشتری برنجش کمه، یک کفگیر برنج اضافه میکردم، میدیدم خورشش گوشتاشو خورده آب خالیه، اگه میدیدم حتما باز 2 تا گوشت میآوردم توش مینداختم. من شبی 400 تا 500 تا کباب میفروختم، فقط کبابم، حالا چی غذای دیگر رو کاری نداریم. میدونید معرفت دور انداختنی نیست، هر مقداری که معرفت خرج کنی 100 برابرش بهت برمیگرده. مردم درک دارن، شعور دارن، میفهمن، همه دیگه غذاخورن. باید یه جوری غذا بدی به مردم که بار دیگه هم برگردن. آدم یه بار مصرف نباید بشه. مشتری اینا دونه های تسبیح دونه دونه میگیری نخ میکنی، ولی پاره بشه همش یه جا با هم دیگه میریزه. امیدوارم که تسبیحتون رو قشنگ نخ بکنی. ساندویچ رو ببین اصلا به چون خودم. آره این ساندویچ آماده است، خیلی هم خوشمزه و خوشخوراکه. به هر حال دم همتون گرم که بیننده ما. دیگه ظرفینا فنسیش نکردم، زود تمومش کنم بره. هر جای دنیا که هستید من بهتون افتخار میکنم. جامعه ایرانی رو دوست دارم و عاشق شما هستم. این که من کارم عوض نکردم، فیلمامو خارجی نکردم، تارگتم خارجی ها نبودم، فقط ایرانی ها بودم. دوست داشتم کمک به فرهنگ غذایی خودمون بکنم و این باعث افتخار منه که من خدمتگزار کوچیک شما باشم. آقا دوستتون دارم، هر جای دنیا که هستید شاد و خرم باشید. دم همتون گرم.